به زیر آستین گویی که جانا در صف جانند، گمان بردی که جانان کیست، همه آن را که یکسانند. ز عهده کی برآید کس، نشان زان بی نشان گوید، چه سان در بی نشانی ها نهان از شرم عصیانند. به گفتا نصر حلاجی تکانم دهر و تبریزد، تو آن را چون رطب خوانی گمان باشد که انسانند. سحر از شرم فرزندی بیامد نص فرعونی، مسا از سحر قرآنی زمین ها را برقصاند. میان جان اللهی نشسته گوییا برزخ، که با هر مثالت گویی گروهی را بترسانم. حدیث آبروداری بشر دانند و والاتر، به هر شرمندگی گویی گروهی لب بپستانم. نزین پیداترم باید سخن گفتن ز رستاخیز، که گویی حبه‌ای باشد همان جان را که بستانم.